زینو یه جوری حرف میزنی انگار نمیدونی آمریکا تشنه نفت ماست. اگه این سیستم بره آمریکا میاد کل چاهای نفتمون رو میبره و ما رسما بدبخت میشیم. این رو که دیگه همه میدونن. میکو بیا حقیقت رو از زیر آوار پروپاگاندا بکشیم بیرون تا ببینی نفت ایران برای اقتصاد آمریکا حتی پول خود هم حساب نمیشه. چرت نگو زینو، ما کلی ذخیره داریم، دنیا به ما محتاجه. ببین کل درآمد نفتی ایران در بهترین حالت حدود 50 تا 60 میلیارد دلار در ساله. حالا میدونی بدهی ملی آمریکا چقدره؟ 34 تریلیون دلار. یعنی اگه آمریکا 30 سال تمام کل نفت ایران رو به زور ببره و 1 سنت هم پول نده، تازه میتونه 1% از بدهیش رو صاف کنه. واقعا فکر کردی ابرقدرت دنیا برای 1% بدهیش میاد وارد جنگی بشه که تریلیون ها دلار براش هزینه داره؟ خب اگه نیاز ندارن پس چرا تو خاورمیانه پایگاه میزنن؟ میکو بیدار شو. به لطف تکنولوژی شیل آمریکا خودش شده بزرگترین تولید کننده نفت و گاز جهان. اونا تکنولوژی و پول و چاهایی دارن که هزینه استخراجش خیلی کمتر از چاه‌های قدیمی ماست. آمریکا دنبال نفت تو نیست، دنبال اینه که تو به عنوان یه مهره مخل امنیت جهانی بازار انرژی رو به هم نریزی. پس اگه آمریکا نفت ما رو نمیخواد ببره، اینا چه مرگشونه؟ نکته همینه. اینا تو رو از دزد نیومده میترسونن تا متوجه نشی همین الان کی داره جیبت رو میزنه. همین الان دارن نفت ایران رو با تخفیف‌های نجومی حراج میکنن به چین. پولی که از چین میگیرن هم یا توی مسیر دور زدن تحریم‌ها توسط آقازاده‌ها غیب میشه یا خرج گروه‌های نیابتی تو منطقه میشه. یعنی نفت تو همین الان داره با شعار مرگ بر آمریکا غارت میشه. راست میگی. ما همین الانش هم پول نفت بهمون نمیرسه. دقیقاً. اونا به این دشمنی نیاز دارن تا فسادشون رو پشت این دشمنی قایم کنن. اونا از این میترسن که تو بفهمی آمریکا اصلاً به نفت تو احتیاج نداره و تمام اینها بازی برای موندن سر قدرته. عجب. انگار شمخانی و پسر رهبر که دارن نفت میفروشن نگرانن که اگه آمریکا بیاد دیگه نتونن پوستانشون رو بردارن. دقیقاً. این ویدیو رو بفرست برای اونی که هنوز فکر میکنه آمریکا تشنه نفت ماست. بذار بدونه کی واقعاً داره ایران رو حراج میکنه.